سلام دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. بچه‌ها امروز میخوایم با استفاده از چیزایی که توی دستگرمی ها یاد گرفتیم یه ناخنکی به طراحی بزنیم. حواسمون باشه که فعلا فقط هدف ما ادامه دستگرمی هست، منتها به شکلی که برامون خسته کننده نباشه. یه بیضی میکشیم دقیقاً به همون شکلی که توی دستگرمی‌های قبلی براتون توضیح دادم. خطهای نرم و روون و نازک که میتونه بارها و بارها روی هم بیاد. میخوایم این دوتا بیضی رو به هم وصل کنیم از همون روشی که برای کشیدن خطوط عمودی استفاده میکردیم و گفتیم که ترجیحاً خطامون رفت و برگشتی نباشه بچه‌ها. ببینید چقدر راحت شکلی شبیه لیوان رو به دست آوردیم. حالا فرض کنید که یه استوانه توخالی یا لیوان فرقی نمیکنه. اگر شما اون رو از کمی بالاتر نگاه بکنید، بیضی هایی که در پایین و بالای این لیوان یا استوانه میبینید کمی بازتر دیده میشه و ارتفاع به همون نسبت کوتاه‌تر میشه. بچه‌ها بیضی پایین به خاطر قانون پرسپکتیو کمی کوچیک‌تر به نظر میرسه که بعداً در مورد قوانین پرسپکتیو مفصل براتون توضیح خواهم داد. فرض کنید بازم زاویه نگاهمون رو عوض کنیم و از بالاتر به ظرف نگاه کنیم. بیضی ها باز هم بازتر کشیده میشه. ممکنه که هر دو فرم بر روی همدیگه منطبق بشه یا مماس بشه، بستگی به ارتفاع نگاه شما داره و زاویه نگاه شما. و خطوط اطراف رو به این شکل رسم می‌کنیم. خیلی راحت. حالا فرض کنید بچه‌ها نگاه ما به صورت کاملا عمودی بر روی این لیوان یا استوانه توخالی باشه. دهانه لیوان رو به شکل یک دایره و کف لیوان رو به شکل یک دایره کوچیک‌تر می‌بینیم. به همین روش بچه‌ها میتونیم انواع اقسام فرم‌های دیگه و شکل‌های دیگر رو بکشیم و از تجربه هایی که تا الان توی دستگرمی ها به دست آوردیم به صورت کاربردی ازشون استفاده بکنیم. فقط باید مرتب به خودمون یادآوری بکنیم که توی این تمرین ها فقط و فقط خطهای ما مهم هست، نه نتیجه نهایی. اگر به عنوان مثال شما این مکعب رو کشیدید و صاف و مرتب در نیومد اصلا مهم نیست. چیزی که فعلا مهمه اینه که شما خطهای خوب و اصولی بتونید بکشید و خطاتون بدون لرزش باشه. بد نیست برای تقویت خطتون یه تمرین دیگه هم بچه‌ها اینجا بهتون بدم. توی همین صفحه 2 نقطه رو کنار هم بذارید و سعی کنید به حالت پرتاب خط این 2 نقطه رو به هم وصل بکنید. انگار که میخواید خطتون رو از نقطه اول به نقطه دوم شلیک کنید. آروم آروم فاصله ها رو بیشتر کنید و جهت های متفاوتی رو تجربه بکنید. ولی بچه‌ها حواسمون باشه که جهتمون یک جهت خاص باشه. اگر از پایین به بالا میکشید یا از بالا به پایین همه خطاتون رو در همون جهت روی هم بیارید. ما قرار نیست با یک خط به نتیجه برسیم. همونطور که میبینید من چندین بار دستم رو خیلی سریع حرکت میدم. اول خطای خیلی نرم و نازک و وقتی که مطمئن شدم درسته خط رو یه کمی با فشار قلم پررنگ تر میکشم. جهت های مختلف رو توی این تمرین امتحان بکنید و تا جایی که میتونید فاصله ها رو بیشتر و بیشتر بکنید. این تمرین بچه‌ها فوق‌العاده به تقویت عضلات دستای شما کمک میکنه و همینطور باعث میشه که هماهنگی بین چشم و دستتون به شدت بالا بره. این تمرین رو میتونید روی کاغذهای بزرگ روزنامه هم انجام بدید
و وقتی حسابی روی خطای صاف تمرین کردید و مطمئن شدید که خیلی خوب میتونید از پسش بر بیاید، شروع کنید به تمرین خطوط خمیده. بازم در جاهای مختلف کاغذتون نقاطی رو در کنار هم قرار بدید و با این خطوط منحنی اونا رو به هم دیگه برسونید. بازم شبیه به همون خط صاف ما قرار نیست با یک بار حرکت به نتیجه برسیم. بارها و بارها میتونیم دستمون رو توی اون مسیر حرکت بدیم و ممکنه حتی 10 بار دست ما برای کشیدن یک مسیر صحیح بین 2 نقطه حرکت کنه و نهایتاً به نتیجه که مورد نظرمونه برسیم. بچه‌ها خیلی مهمه هر خط منحنی رو که بکشید برعکسش رو هم جلوی خودش رسم بکنید. ببینید اگر که به این حالت شما دارید خط منحنیتون رو میکشید، حتما یه دونه دیگه به صورت قرینه همزمان ترسیم بکنید، چون توی تمرینای بعدی متوجه میشید که چقدر این تمرین برای دستتون لازمه. بعد از اینکه حسابی تمرین کردید دیگه لازم نیست که 2 نقطه قرار بدید و شروع کنید به کشیدن خطوط خمیده بزرگتر در جهات مختلف، جوری که دامنه حرکتی دستتون بیشتر و بیشتر بشه. فقط یادتون باشه که تا جایی که ممکنه این خطوط با همدیگه قرینه باشه. خب بریم صفحه بعد. میخوام یه شکل جام رو به ساده ترین حالت ممکن با همدیگه طراحی کنیم و فقط با استفاده از خطوطی که توی دستگرمی هامون تا حالا روش تمرین کردیم. 2 بیضی هم اندازه به موازات هم و یه بیضی کوچیکتر پایینش میکشیم. سرعت دستمون تا جایی که ممکنه بالا باشه. خطوط اطراف، منحنی هایی که کاملا باید با همدیگه قرینه باشه در 2 طرف ظرفمون. یه بیضی کوچیکتر این پایین رسم میکنیم و با سرعت زیاد با 2 خط صاف این 2 بیضی رو به همدیگه وصل میکنیم. برای کشیدن پایه یه بیضی متوسط در 2 طرف خطوط منحنی به صورت قرینه و برای قسمت پایین تر یه بیضی بزرگتر و باز هم 2 طرف رو به صورت قرینه با خطوط مهدب رسم کنیم. به همین راحتی بچه ها ما تونستیم یه جام ساده رو طراحی بکنیم. بریم سراغ شکل بعدی. بچه ها به عنوان شکل بعدی میخوایم یک آباژور رو با استفاده از چیزایی که توی دستگرمی هامون یاد گرفتیم طراحی بکنیم. بازم سعی میکنیم سرعت دستمون رو تا جایی که برامون امکان داره بیشتر بکنیم. بچه ها این 2 قسمت رو دقیقاً مثل تمرینی که 2 نقطه میکشیدیم و سعی میکردیم اون 2 نقطه رو به هم وصل کنیم با سرعت بالا با خطوط ساده‌ای به هم دیگه متصل میکنیم. یک بیضی کوچیکتر اینجا رسم میکنیم، یکی به موازاتش پایین و برای قسمت پایینی آباژور یه بیضی بزرگتر با سرعت بالا با خطای مهدب قرینه 2 طرف رو رسم میکنیم. باز هم سرعت دستمون تا جایی که ممکنه بالا باشه. یه بیضی کوچیکتر پایین رسم میکنیم. باز هم با خطای خمیده‌ای که به صورت قرینه 2 طرف رسم میشه. تا جایی که بخواین بچه ها میتونید با استفاده از این شکل‌های بیضی و خطوطی که در اطراف میکشید جزئیات به شکلتون اضافه بکنید و همین تمرین خیلی خیلی میتونه جذابیت برای شما ایجاد کنه. یعنی از حالت اینکه فقط بخواید دایره بیضی رو به صورت تکی روی صفحه
تمرین بکنید خارج میشه و شاید به دست آوردن شکل براتون جذابیت بیشتری ایجاد بکنه. خب اینم از تمرین امروز. امیدوارم تا جلسه آینده لحظه هاتون پر از آرامش باشه. خداحافظ.